تا آخر گوش کنید. این کیسه به شما نشان می‌دهد که مادر چقدر قوی میتواند باشد. این حکایه برنا است. زنی که شوهرش در روسیه در اوریه فوت شد. با 5 بچه خود تنها ماند. هیچ چیز نداشت ولی تسلیم نشد و بچه ها را با مهنت حلال کلان کرد. برنا 38 ساله بود. زلی عادی از دهه خوردی در کولاب. شوهرش آرین 40 ساله بود. مرد خوب مهنتکش، عائله دار. 5 بچه داشتند. 5 پسر و دختر. فرهاد 12 ساله پسری کلان بلند و پدرمانند. گلچهره 8 ساله دختری زیبا به مکتب می رفت. شاروخ 6 ساله پسری شوخ بازی دوست می داشت. نگاره 4 ساله دختری خوب و مادر چسبیده بود. یسور 2 ساله پسری خودترین هنوز در گهواره زندگی عادی داشتند. خانه خود در دهه آلین در روسیه کار میکرد. پول میفرستاد. برنا بچه ها را کلان میکرد. ولی خوشبخت بودند. یک روز تلفن صدا داد. برنا جواب داد. آوازی بیگانه. مردی روس، زنی عالم همان هستند. مردی روس کمی سکوت کرد. بعد با آواز خنک گفت: من از ساختمان هستم. شوهر شما اوریه شد. او فوت شد. همه چیز ایستاد. تلفن از دست افتاد. برنا نفس کرده نتوانست. فرهاد دلیل آمد. مادر چی شد؟ برنا به پسرش نگاه کرد. چشمانش خالی بود. گلچهره هم آمد. مادر نگاره دستان مادرش را گرفت. مادر جان برنا آنها را دید. 5 بچه، 5 روی و فهمید. اکنون من تنها گریه کرد. خیلی گریه کرد. بچه ها نمی فهمیدند چی شد، ولی می دیدند مادر گریه می کند و آنها هم گریه کردند. همسایه ها آمدند. فهمیدند. همه گریه کردند. آلین فوت شد. در اوریه کار در روسیه در زمینی بیگانه برنا 1 هفته زنزلی زیور شد. چادری سیاه پوشید. در خانه شبی سوباری گذراندند. آدمان زیاد آمدند. همه گریه کردند. ولی کسی نمیتوانست کمک کند. چونکه آلین در روسیه فوت شده بود. جسدش را آوردن دشوار بود. خراجات زیاد لازم بود. برنا همه پولش را بیرون آورد ولی کم بود. خیلی کم. پدر و مادر آلین آمدند. پیرمرد و زن گریه کردند. پسری ما، ولی آنها هم فقیر بودند. پول نداشتند. برادر آلین آمد گفت: من کمی کمک میکنم ولی من خودم عائله دارم. در آخر یک جای پول را جمع کردند. جسد عالم را آوردن، توانستند دفن کردند. در قبرستان ده آدمان زیاد آمدند. همه گفتند عالم مرد خوب بود. برنا در کنار قبر ایستاد. 5 بچه در کنارش همه گریه میکردند. فرهاد دست مادرش را گرفت. او هم گریه میکرد ولی کوشش میکرد قوی باشد. او اکنون پسری کلان مرد خانه. برنا به پسرش نگاه کرد و فکر کرد اکنون چی می شود؟ 40 روز گذشت. روزهای سوگواری. برنا در خانه نشسته بود. بچه ها در اطراف همه سکوت بودند. خانه خالی بود. به عالم خانه خالی بود. برنا به بچه ها نگاه کرد. فرهاد 12 ساله، گلچهره 8 ساله، شاهروخ 6 ساله، نگاره 4 ساله، دسور 2 ساله. آنها را به کی میگذارد؟ آنها را که کلان میکند. پدر و مادر عالم آمدند. با ما بزرگ با دلسوزی گفت: برنا بیا نزد ما، بچه ها را بیار، یک جای زندگی میکنیم. برنا منت داری اظهار کرد: رحمت ماما جان، ولی ما در خانه خود میمونیم. برادر عالم آمد و پیشنهاد کرد: برنا خانه را فروش، با این پول قرضها را پرداخت کن. بعد بیا نزد پدر و مادر عالم زندگی کن. برنا سرجون بانی خانه را فروشم. خانه ای را که عالم برای ما ساخت. برادرش ادامه داد: برنا وضعیت دشوار. عالم ترس داشت. برای طبابت برای جسد را آوردن. اکنون آن قرضها را باید پرداخت. اگر خانه را نفروشی آنها خانه را میگیرند. برنا دلش شکست، راست میگفت. عالم برای طبابت پدرش قرض گرفته بود. بعد برای جسد را آوردن باز قرض. اکنون آن قرضها باقی مانده بود. 7 میلیون سامانی. برنا 7 میلیون نداشت. 1 هفته فکر کرد. شبها نمیخوابید، فکر میکرد چی کنم. در آخر تصمیم گرفت خانه را فروخت
برای 5 میلیون سومانی با این پول قرض‌ها را پرداخت. باقی مانده 2 میلیون مال. ولی اکنون خانه نداشت. پدر و مادر عالم دوباره آمدند. برنا بیا نزد ما. برنا راضی شد. چاره دیگر نبود. با 5 بچه به خانه پدر و مادر عالم کوچیک خانه خوب بود. کور نبود. ولی جای برای خوابیدن بود. برنا در حجره خورد با 5 بچه خوابید. تنگ بود. ولی خانه بود. شب‌های اول برنا نمی خوابید. فکر میکرد اکنون چی پر 2 میلیون زود تمام می شود. و چی سحر بیدار شد. بچه ها هنوز می خوابیدند. برنا به آنها نگاه کرد. دیره می خوابیدند. نمی دانستند چی منتظر بر را فکر کرد. نه من تسلیم نمی شوند. برای این بچه ها من باید قلی باشند. ایستاد. چادر سیاه را تازه کرد. رونش را شست. صحانه آمد. ماما بزرگ نشسته بود. ماما جان من می خواهم کار کنم. ماما بزرگ نگاه کرد. چی کار؟ هر چی تنها کار حلال من بچه ها را کلان کند. باید ماما بزرگ تبسم کرد. تبسم رمگین دخترم. تو زنی قنی هستی. برنا در ده کار جستجو کرد. و همه جا رفت. به مغازه ها، به مکتب، به شرکت ها. ولی همه جا جواب منفی نه، کار نیست. 1 هفته جستجو کرد. هیچ جا کار نیافت. برگشت به خانه خسته ناامید تنها دید. مادرش غمگین است. آمد و گفت مادر من میخواهم کار کنم. برنا به پسرش نگاه کرد. تو خود هستی پسرم 12 سال. فرهاد تد آنه گفت نه مادر من کلان. من پسر کلان خانه پدر نیست. من باید کار کنم. برنا دلش شکست. پسرش 12 ساله ولی میفهمید میخواهد کمک کند. ولی گفت نه پسرم تو باید دست خانه‌ایم گیری. برای آینده فرهاد سر به زیر کرد. ولی مادر برنا او را در آغوش گرفت. نگران مشو. من راه میابم. ولی خودش نمیدانست چیا همسایه آمد. زنی میان سال اسمش سعادت پیشنهاد کرد. برنا بیا با من کاری خیاط میکنم. تو را یاد میدهم. برنا دلش شاد شد. گستی سعادت و پس سعادت تصدیق کرد. بیا من تو را یاد میدهم. و تو خودت کار میکنی. برنا از فردا به خانه سعادت رفتن آواز کرد. سعادت برا کاری خیاط یاد داد. شتر لباس دوزن. شتر نقش سازن. برنا زود یاد گرفت. دستهایش استاد بودند. 1 ماه گذشت. برنا الکی خوب دفته میتوانست. سعادت گفت برنا اکنون تو خودت میتوانی بیا ما شریک میشن. من فرمایشا میارم. تو میدوزی پورانی نیم میکنی. برنا شکرگزار شد. سعادت آقا شما به من زندگی دادید. رحمت. سعادت سوزانه گفت برنا تو زن قوی دستی. تو میتوانی. برنا کار کردن آغاز کرد. هر روز از سحر تا شام در خانه می نشست. لباس می دوخت. کربچه ها دوخت. بایشت ها دوخت. لباس های بچگانه دوخت. دستهایش درد میکرد. چشمانش خسته میشد. ولی ادامه میداد. ماه یکم 3 میلیون سومانی درآمد کرد. کمتر بود. ولی برای نان کافی. ماه دوم 5 میلیون کرد. ماه سوم 7 میلیون. برنا خوشحال بود. کار میکنم. پول کمیده میکنم. بچه ها را نانگی میکنم. ولی تنها پول برای نان بود. برای لباس پول کم بود. برای دست پول کم بود. فرهاد از مکتب آمد. گفت مادر من میخواهم کار کنم. برنا دوباره معن کرد. نه پسرم تو دستان. فرهاد اعتراض کرد. ولی مادر من میبینم تو هر روز کار میکنی. خسته میشوی. من هم میخواهم کمک کنم. برنا به پسرش نگاه کرد. 12 ساله ولی در چشمانش مسئولیت دیده میشد. فکر کرد و گفت خوب ولی تنها بعد از مکتب درس را تمام کن. بعد کار. فرهاد خوشحال شد. اما در فرهاد بعد از مکتب کار کردن آغاز کرد. در دکان کار گرفت. جنس ها می بود. تازه می کرد. روز 50,000 سومانی کمتر بود. ولی برای پسری 12 ساله کار بود. شب به خانه می آمد پسته ولی خوشحال. مادر نگر من پول کردم. برنا به پسرش تبسم می کرد. دلش هم شاد هم غمگین شد چون که پسرش مسئول. غمگین چون که پسرش 12 ساله ولی کار می کند. سال یکم تمام شد. برنا و فرهاد یک جای کار می کردند. پول جمع می کردند.
بچه‌های دیگر کلان می‌شدند. گلچهره 9 ساله، شاهرخ 7 ساله، نگار 5 ساله، رسول 3 ساله همه به مکتب می‌رفتند. همه درس می‌خواندند. برنا به آنها نگاه می‌کرد و فکر می‌کرد من برای شما همه چیز را می‌کنم. شما باید درس خوانید، آدمی خوب شوید. مای برنا به بچه‌ها دست می‌داد. شب‌ها وقتی بچه‌ها خوابیدند، برنا با آنها گپ می‌زد. بچه‌هایم، گوش کنید. پدرتان نیست، ولی این معنایش نیست که ما ضعیف هستیم. ما قوی هستیم. یک جای قوی هستیم. شما باید درس خوانید، این گیرید. آدمی خوب شوید. و ناموس خود زندگی کنید. من برای شما کار میکنم. ولی شما برای آینده دست میخوانید. بچه‌ها سر جنبانیدند، فهمیدند. سال دوم گذشت. برنا اکنون مشهور شده بود. در ده همه میدانستند برنا خیاط خوب میکند. فرمایش ها زیاد شدند. برنا تنها کار کردن نتوانست. سعادت پیشنهاد کرد. برنا بیا دختری دیگری را هم یاد می‌گیریم. یک جای کار میکنیم. برنا راضی شد. دو دختری جوان را یاد دادند. یک جای کار کردند. اکنون درآمد بیشتر شد. ماه 10 تا 15 میلیون سامانی برنا کمی پول جمع کردن توانست. یک روز به فرهاد گفت پسرم بیا با هم خانه خوب تریم. فرهاد دلش زد. دستی مادر برنا تبسم کرد. هم آخرمان خانه خودمان باید داشته باشیم. فرهاد خوشحال آمد و مادرش را در آغوش گرفت. با پول جمع شده خانه خوب خرید. 2 حجره خوب. ولی خودشان برنا با 5 بچه به خانه نو کوچید. شب یکم در خانه نو برنا با بچه ها در تالار نشست. بچه ها خوشحال بودند. خانه خودمان برنا با آنها نگاه کرد و دلش پر شد. ویم اگر زنده بودی خوشحال می شدی. بچه هایمان کلان می شوند. سال 3 گذشت. سال 4 فرهاد 16 ساله شد. کلان شد. مردی دوام شد. اکنون در دکان کلانتر کار میکرد. معاشش خوب بود. گورچهره 12 ساله دختری زیرن درسش خوب. اولین صنف بود. 14 ساله شد ولی خوشفهم. نگاره 8 ساله خورد. ولی در سان جسور 6 ساله پسری خودترین به مکتب رفتن آغاز کرد. برنا به بچه هایش نگاه میکرد و تبسم میکرد. آدمان در ده برنا احترام میکردند. میگفتند برنا زن قهرمان. شوهرش فوت شد. با 5 بچه ماند. ولی تسلیم نشد. بچه ها را کلان کرد. ولی ها می آمدند و مصلحت می دادند. برنا شوهری نم بیاد. تو هنوز جوان هستی. برنا آرام جواب می داد. من شوهری نم نمی خواهم. آرین برای من کافی. اکنون بچه هایم. برای من همه چیز. آدمان برنا را بیشتر احترام می کردند. یک روز مردی آمد. اسمش رستم. مردی 40 ساله بیوزن آمد و گفت برنا من می خواهم تو را شوهری کنم. برنا آرام نگاه کرد و گفت رستم اکا جان رحمت برای تکلیف. ولی من شوهری نمی خواهم. من به آرین صداقت دارم. رستم اعتراض کرد ولی برنا تو تنها تو را کسی نگاه دارد. باید برنا تبسم کرد. رستم اکا جان من تنها نیستم. من 5 بچه دارم. آنها مرا نگاه می دارند. من آنها را نگاه می دارم. ما یک جای. رستم سکوت کرد. فهمید برنا تغییر نمی خورد. رفت. برنا در خانه ماند. با بچه هایش. سال 5 گذشت. فرهاد 17 ساله اکنون استای ساختمان شده بود. معاشش خوب. به مادر کمک میکرد. گلچهره 14 ساله صنف 9 دستش افعالی میخواست به دانشگاه رود. شاهرخ 12 ساله بچه زیرنگ کامپیوتر را خوب میدانست. نگار 10 ساله سودخوان آوازش. زیبا جسور 8 ساله ورزشکار فوتبال دوست می‌داشت. برنا به بچه هایش نگاه میکرد و دلش آرام و شاد بود. 5 سال گذشت. از خلق آریم 5 سال دشوار. ولی ما آمدیم. یک روز فرهاد بهانه آمد. در دست پاکت. مادرین برای تو. برنا پاکت را گشاد. کرپه‌ای نه زیبا. فرهاد تبسم کرد. مادر تو برای ما همیشه کار میکنی. اکنون ما برای تو چیزی خریدیم. گلچهره آمد. مادر و این پرده نو برای تیزک شاهرخ آمد و این جهان نو برای خانه داری نگار آمد. مادر جان و این گوهای زیبا رسول خورترین آمد. مادر و من برای تو رسم کشیدم. رسم آیل. مادر در میان 5 بچه در اطراف. برنا به همه این تو فها نگاه کرد
به بچه‌هایش نگاه کرد و گریه کرد. بچه‌ها ترسیدند. مادر چرا گریه می‌کنید؟ ما چیزی بد کردیم. برنا آنها را همه را در آغوش گرفت. نه بچه‌هایم، شما هیچ چیزی بد نکردید. شما همه چیز خوب را کردید. برنا ادامه داد: من گریه می‌کنم چون که خوشحالم، چون که شما را دارم. شما برای من همه چیز هستید. 5 بچه هم گریه کردند. همه یک جای گریه کردند و خندیدند. سال 7 گذشت. فرهاد 20 ساله اکنون معلم ساختمان و شاگرد داشت. پول خوب می‌گرفت. یک روز به مادر آمد و گفت: مادر، من می‌خواهم شوهری کنم. برنا دلش زد. پسرم کلان شد و کی اسمش دلبر از دهه نزدیک. دختری خوب خانه‌دار با ترتیب برنا تبسم کرد. یارش: پسرم می‌خواهم بینم. فرهاد دلبر را آورد. دختری زیبا با حیا خوش معامله برنا او را دید و راضی شد. دختری خوب برای پسرم نکاح کردند. توی خوب. ولی خرسندی کلان برنا در توی نشسته بود. به فرهاد و دلبر نگاه میکرد. فکر کرد: عالم، اگر این را میدیدی چقدر خوشحال میشدی. پسرمان شوهری کرد. گرچه دانشگاه را تمام کرد. معلم شد. در مکتب دهه درس میداد. شاهرخ کامپیوتر را خوب میدانست. در شهر در آفیس کار میکرد. میگاره مکتب را دوام میکرد. درسش خوب، سرودهای زیبا میخواند یا سر ورزش میکرد. فوتبال بازی خوب شده بود. برنا به همه بچه‌هایش نگاه میکرد و دلش پر بود. همه کلان شدند. همه آدمی خوب شدند. آدمان در دهه به برنا با احترام نگاه میکردند. میگفتند: برنا زنی قهرمان 5 بچه را تنها کلان کرد. اما بچه‌هایش آدمی خوب شدند. یک روز برنا به قبر عالم رفت نشست. در کنار قبرگاه زد: عالم، من آمدم میخواستم گویم ما خوب هستیم. فرهاد شوهری کرد. زن خوب گرفت. اکنون ندیرت است. پسر اسمش را عالم گذاشتیم. برای یادگاری تو گو چهره معلم شد. به بچه ها درس می دهد. خیلی خوب درس می دهد. شاهرخ در شهر کار می کند. در کامپیوتر پول خوب می گیرد. میگاره مکتب می خواند. سرودخوان شد. در کانلیت ها سرودخوانی می کند. پسو فوتبال باز در کامندهی ولایت بازی می کند. همه خوب هستند. عالم بچه هایت خوب هستند. من کوشش کردم. خیلی کوشش کردم. وقتی تو رفتی من فکر کردم چی کار کنم، ولی تسلیم نشدم. برای بچه ها کوشش کردم. کار کردم. شب و روز کار کردم. ولی اکنون من میبینم ارزش داشت. همه کشاکیش ارزش داشت. چون که بچه هاین آدم خوب شدند. برنا در قبر نگاه کرد. بعد استاد: خیر عالم. تا دفعه دیگر و رفت. اکنون برنا 43 ساله بچه هایش کلان همه آدم خوب. برنا هنوز کار میکند. خیاط میکند. ولی دیگر برای پول نه، برای خوشبختی شبها بچه هایش می آیند. با آیله هایشان می آیند. نه دیره هایش می آیند. برنا در میانه آیله کلان می نشیند و دلش پر. دمان در دهه به برنا احترام دارند. او را بیبی برنا مینامند. بیبی معنایش مادر محترم. چون که برنا نه تنها مادر 5 بچه بلکه نمونه همه مادران، نمونه آن که مادر چقدر قدیمی تواند باشد. این قصه برنا بود. مادر قهرمان، زنی که شوهرش فوت شد ولی تسلیم نشد. زنی که با محنت حلال 5 بچه را کلان کرد. زنی که به همه مادرهای تنها نشان می‌دهد شما میتوانید. شما قوی هستید. امیدوارم این قصه به شما الهام بخشید. اگر مادری تنها هستید یا کسی را میشناسید، با آنها گویید: شما قهرمان هستید.